سلام به سینمازیز، خیلی خوش اومدین. توی این ویدیو میخوام درباره فیلم تاتامی با کارگردانی مشترک زر ابراهیمی صحبت بکنم. یه فیلمی با رویکرد انتقادی نسبت به ایران و حکومت ایران که نسبت به سایر فیلم‌هایی که چنین رویکردی دارن برخلاف اونها فراموش نکرده که قرار اول مخاطب رو سر هیجان بیاره، سر ذوق بیاره، قرار یک داستانی بگه و اون پیام اونقدر توی ذهنش بزرگ نبوده که یادش بره به زبان سینما داره صحبت میکنه و از شعار زدگی سعی کرده که دور بمونه. این ویدیو 2 تا بخش خواهد داشت. توی بخش اول بدون اسپویل به معرفی فیلم خواهم پرداخت، به اون فضای کلیش، و تو بخش دوم قرار این فیلم رو تحلیل بکنم و چون برای این فیلم مهمه که جذابیتش تا پایان حفظ بشه توصیه میکنم هر جا که خبر از اسپویل بود اگه فیلمو ندیدید دوری بکنید تا داستان براتون تر و تازگی و جذابیت خودشو حفظ بکنه. من هم توی این ویدیو قبل از اینکه بخوام وارد بخش دوم بشم به شما هشدار اسپویل رو بدم. همونطور که توی مقدمه ویدیو گفتم، تاتامی برخلاف فیلم هایی که در نتیجه یه خشم زیادی ساخته شدن، در نتیجه کار کسانیه که به نوعی از کشور خودشون مجبور به مهاجرت شدن و این خشم توی فیلم خودش رو با شعار زدگی، با سیاه و سفید کردن آدم ها، با کاریکاتور ساختن از افرادی که توی ایران هستن همراه میشه. این فیلم تونسته فرم خودش رو سرپا نگه داره. یک فیلمیه که ورزشی، سیاسی و تونسته این دوتا رو، هیجان ورزش رو لابلای اون ژانر سیاسیش بیاره و ریتم خودش رو تا انتها حفظ بکنه. My name is Leila Hosseini. I am here to win the gold for my family, for my team and for my country. کاراکتر اصلی فیلم لیلا حسینی کاپیتان تیم ملی زنان جودوه که برای مسابقات جهانی به یک کشور دیگه رفتن. از همون ابتدا خوش می‌درخشه در بازی‌هاش، اما یک ماجرایی پیش میاد که سالهاست در ورزش ایران جریان داره و اون حکم‌های دستوری برای انصراف از مسابقه است. نقش اصلی رو آریان مندی بازی کرده، یک بازیگر دورگه ایرانی شیلی که توی آمریکا به دنیا اومده و اتفاقا نقش رو خیلی خوب بازی کرده. اون زبان فارسی مثل بعضی از بازیگرای دیگه که حالا معلوم فارسی زبان نیستن یا فارسیشون ضعیفه، اینطوری نیست، فارسی رو روون بازی میکنه. من تا تهش میرم. با منی یا نه؟ نقش دوم رو هم خود زر ابراهیمی بازی میکنه که دربارش حرف دارم توی بخش دوم، چون حاوی اسپویل اینجا در موردش صحبت نمی‌کنم. توی همون 4-5 دقیقه اول خوشوبش لیلا حسینی با یک جودوکار اسرائیلی رو می‌بینیم که اینها گویا توی مسابقات وین با همدیگه آشنا شدن و از حال و احوال همدیگه خبر دارن. میدونه لیلا ازدواج کرده و یک بچه داره. لیلا هم میدونه که اون ورزشکار اسرائیلی یک دوست پسر داره و ما اینجا داستان اصلی دستمون میاد. بیام یه اکتاد بگیرم از طرفداراتونم. باشه. سلام. لیلا. بابا. چی بابا؟ مامورا اینجا. هر چی بهت میگن گوش کن تا برای هیچ کدومون دردسر پیش نیاد. زمان قرعه کشی مسابقات ورزشی دل تو دل تیم و دستاندرکاران تیم نیستش که مبادا به یک حریف اسرائیلی بخورن. چرا؟ چون یک دستور، یک قانون نانوشته وجود داره که در واقع ورزشکاران ایرانی حق ندارن با ورزشکاران اسرائیلی مسابقه بدن و این باعث میشه که ورزشکارها
که سالها تلاش کردن، ماهها تمرین پرفشار کردن، استرس داشته باشن که اگر ما به ورزشکار اسرائیلی بخوریم باید انصراف بدیم، یعنی همه تلاش هامون هیچ و پوچ میشه. این کنشگری های اجتماعی و سیاسی زمانی معنا پیدا میکنه، زمانی زیباست که در نتیجه آزادی باشه. آره، حکومت اسرائیل یک حکومت بچه کش، یک حکومت ظالمه، ولی مقابل با اون زمانی ارزش خودش رو پیدا میکنه که همراه با اراده و آزادی خود افراد باشه. ممکنه کسی به این تشخیص برسه که هزینه هایی که این کار برای تیم ملی و ورزش کشور داره از منافعش بیشتره، یا ممکنه کسی به تشخیص دیگه‌ای برسه. مسئله سر اینه که وقتی ما با اراده آزاد یک چیز رو انتخاب میکنیم، تبعات اون رو هم با روی باز میپذیریم. اما اینجا چون قضیه دستوری، تحمیلی، تحکمیه، باعث میشه که اگه کسی تشخیص دیگه‌ای داشته باشه با محرومیت مواجه بشه و دیگه این امکان رو نداشته باشه برای کشورش وارد مسابقات جهانی بشه. این فیلم در مورد چنین موقعیتیه. به بحث کارگردانی به نظر من فیلم از پس اون چیزی که لازم داشته بر اومده. تصویرها خوبن و تونسته اون هیجان بازی‌ها و مسابقه‌های ورزشی رو به خوبی به مخاطب انتقال بده. جاهایی که کاراکتر اصلی در تنگنان از تمهیدات خوبی استفاده کرده. فیلم ریتم خوبی داره مشخصاً. جایی نیستش که ما بگیم داستان از نفس افتاده یا چیزهای زائدی داره مطرح میشه. هرچند من تو بخش دوم میگم که یک سری از چیزها میتونستن به مراتب میتونستن بهتر باشن. با توجه به چیزهایی که گفتم، فیلم مشخصاً ارزش تماشا داره. کشش لازم برای وقت گذاشتن 100 دقیقه‌ای پای یک فیلم هست و شما میتونید از اون لذت ببرید. علاوه بر این به نظرم این فیلم ها رو باید تماشا کرد، چون در داخل ایران رسانه‌ای وجود نداره که صدای عده‌ای که سالها مورد اجحاف قوانین ایرانی قرار گرفتن، قوانین حکومتی قرار گرفتن رو به گوش همه برسونه. و این فیلم که با یک سرمایه خارجی ساخته شده، مجالیه برای رسوندن صدای عده زیادی از ورزشکارا که زحمت‌هایی که در طول یک سال یا مدت‌ها کشیدن به واسطه یک قانون نانوشته تحمیلی برباد رفته. حالا از اینجا میخوام وارد نقد فیلم بشم. اگر فیلم رو ندیدید همینجا تماشای این ویدیو رو خاتمه بدید و بعد از تماشاش برگردید تا ببینیم این فیلم در پرداخت قصهش چطور عمل کرده. سکانس ابتدایی فیلم از یک اتوبوس شروع میشه که در اون تیم ملی زنان در عقب اتوبوس نشستن و در یک فضای عبوس بدون اینکه با همدیگه ارتباط برقرار بکنن منتظرن که به استادیوم برسن و مسابقه هاشون رو شروع بکنن. صحنه‌ها به صورت سیاه و سفید تصویر برداری شدن و این فقدان رنگ انگار اشاره داره به فقدان چیزی در جهان این زنانی که به نمایندگی از مردم کشورشون اومدن در مسابقات جهانی شرکت بکنن و اون چیز آزادیه. یعنی همونطور که آزادی به زندگی ما رنگ میده، باعث میشه که ما احساس بکنیم که جهانمون با این آزادی کامل میشه، فقدان رنگ انگار اشاره داره به فقدان آزادی در این حکم دستوری که اینها بهش دوچارن که ما بعداً در پایان هم متوجه میشیم فقط مسئله سر مسابقه دادن یا ندادن نیست. در بیانیه آخری هم که لیلا و مریم میدن در مورد پوشش اجباری هم صحبت میشه که اونها در انتخاب پوشش خودشون هم آزادی ندارن و در خیلی از امور دیگه این آزادی وجود نداره. پس این تصاویر سیاه و سفید، این فضای چرکی که وجود داره شاید اشاره داشته باشه به همین فقدان آزادی که میتونه به زندگی هر آدمی رنگ مخصوص خودش رو بده. خب تیم به ورزشگاه میرسه، لیلا تمریناتش رو شروع میکنه و بعد وارد تاتامی میشه، اون تشک‌های مخصوص مسابقات جودو. مسابقه اولش رو خیلی راحت پیروز میشه، توی همون ثانیه‌های اول حریفش رو ناک اوت میکنه
در مسابقه دوم چیزها مسائل شروع میشن. یک مردی از بالا داره تصویر برداری میکنه، مربی با دیدن اون نگران میشه و حدسی که میزنه تو ذهنش درست از آب در میاد. از وزارتخونه باش تماس میگیرن که لیلا باید انصراف بده، مبادا به تور در این مسابقات به تور حریف اسرائیلی بخوره. مسابقه سوم با حریف کانادایی هم به نفع لیلا تموم میشه، در حالی که اون گزارشگر بازی میگه که این حریف خیلی قوی هیکله و شکست دادن اون سخته. لیلا اون رو هم شکست میده. بعد از این مسابقه که بر اثر فشار مریم مجبور میشه که قضیه رو به لیلا بگه. لیلا با اون مخالفت میکنه، مریم دیگه با اون همراهی نمیکنه. میخوام از همینجا وارد یکی از نقاط ضعف این فیلم بشم. از همون ابتدای فیلم یک فاصله زیادی بین مربی و تیمش احساس میشه. حتی اونجایی که لیلا داره با اون ورزشکار اسرائیلی صحبت میکنه، زیرچشمی به اونها نگاه میکنه. توی این نگاهه یه خورده ملامتگری هم هست. و بعد حتی دستوراتی که میده، اون راهنمایی هایی که میکنه به لیلا، تا حد زیادی خشک و بیروحه. از طرف دیگه درسته که با همون اولین تماس نمیده و اجازه میده که لیلا بره و با اون حریف کانادایی مسابقه بده، اما مشخص نیستش که کجا سایدش عوض میشه و باز دوباره برمیگرده. معلوم نیست تحولات و تغییرات این کاراکتر بر اساس چه عواملی صورت میگیرن. یک تمهید خیلی ضعیفی اندیشیده شده که مادرش بهش زنگ میزنه و خیلی اون هم سرد و بیروح میگه که این مسابقات رو ول کن برگرد، ما بک‌گراندی نداریم. بعد میاد میگه که مادر من رو هم تحت فشار گذاشتن. خب با درک این شرایط ما نمیفهمیم که چی میشه که دوباره تصمیم مریم عوض میشه، چی میشه که باعث میشه بره دوباره پشتیبانی بکنه از لیلا، چون رویداد جدیدی اتفاق نمیفته. ما دنبال یک دلیل هستیم برای اینکه از موضعش برگرده، با توجه به اینکه همچنان تهدیدات وجود دارن. یعنی همچنان مادرش به قول خودش تحت فشاره و مامورای امنیتی دائم دارن بهشون فشارش رو بیشتر میکنن، ولی نمیفهمیم چه اتفاقی میفته که تصمیم میگیره از لیلا پشتیبانی بکنه. باید یک اتفاقی می بود از جنس اون چیزی که توی سکانس بعد از حمایتش اتفاق افتاد. یعنی مامورای امنیتی تصمیم گرفتن اینو ببرن یک ناکجا آباد و این فرار میکنه، اونجا میاد به لیلا میپیونده. قبل از این هم باید یک رویدادی وجود می داشت که توجیه بکنه این تغییر نظر مریم چطور اتفاق میفته، چی میشه که موضعش رو تغییر میده. اون لحظه در نیومده. برای همین ورودش هم به کنار تاتامی، به اون پشت صندلی مربیگریش خیلی ضعیفه. یعنی میاد با یک دیالوگ خیلی ضعیف میگه من هستم، نگران نباش. بعد میاد همونجا هم لیلا حجابش رو بر میداره و پرداخت خوبی برای اون لحظه صورت نگرفته. میتونست اونجا بهتر، هیجان انگیزتر عذاب در بیاد. یکی دیگه از نکاتی که معلوم میشه فیلم به جزئیات دقت کرده، یکی اونجایی هستش که لیلا بعد از دومین پیروزیش حواسش میفته به پیروزی اون جودوکار اسرائیلی و دیگری اونجاییه که مربی جودوکار اسرائیلی داره باش صحبت میکنه، ولی اون حواسش پرت دیدن مسابقه لیلا هست از اون تلویزیونی که توی اتاق تمرینات وجود داره. یک جای دیگه هم اون زدن سرش به آینه با اون تصویری که بعداً قشنگ میشه با وایسادن مریم جلوی اون آینه، اون زخمی که در اثر اون زدن سر به وجود میاد توی اون مسابقه سختی که داره به کارش میاد. گزارشگر میگه طبق قوانین میتونه 2 تا تنفس بگیره به خاطر جراحتش و اونجا چون مورد فشار قرار گرفته و خون از سرش میاد، از یکی از این فرصت‌ها استفاده میکنه. یکی دیگه از این جزئیات کاراکتر پزشک هست که میاد بهش میگه که اجازه بده سرت رو مداوا بکنم و میگه من شرایط رو درک میکنم. لیلا میگه که من خیلی دردی ندارم. میگه منظورم دردت نیست، شرایطی که هستی، چون من هم یک مهاجر رومانیایی هستم
و میدونم تو چه شرایطی قرار داری. من هم از یک حکومت دیکتاتوری بیرون اومدم. و همین پزشک هست که بهش پیشنهاد میده مسئله رو با WJA مطرح بکنه. یه خط داستانی فرعی دیگه مربوط میشه به مدیر مسابقات و دستیار اون استیسی احساس میکنه یک چیزی توی تیم ایران درست نیست. از دوربین مشاجره بین مریم و لیلا رو میبینه، میره پرسجو میکنه، مریم میگه نه هیچ مشکلی نیست. ولی وقتی این رو به مافوق خودش گزارش میده، مافوقش میگه که خب این کارا حکومت باعث میشه که اینها از المپیک محروم بشن و استیسی میگه برای اینا مهم نیست، ما باید از لیلا حمایت بکنیم و مافوقش میگه نه ما همچین کاری نمیکنیم. مشخصا طبق پروتکل اون باید بیاد به ما درخواست کمک بده و اون نیومده هنوز و اینجا استیسی ناراحت میشه، میگه که گور بابای پروتکل و دستورالعمل و اینجور چیزها. با در نظر داشتن این خط داستانی و اینکه همتیمی‌های لیلا همه بعد از اون دستور بهش پشت میکنن و هر کسی ایرانیه در واقع به نوعی تهدیدی برای لیلا به حساب میاد، فیلم داره تلویحاً اینو میگه که مسئله ایران با مداخله سازمان‌های جهانی بهتر حل میشه. انگار مردم ایران خیلی قرار نیست کاری بکنن و سازمان‌های جهانی، کشورهای دیگه باید توی قضیه ما مداخله بکنن تا این مسئله حل بشه. همونطور که لیلا هم در نهایت همین کار رو میکنه و به تیم مهاجران که پشتش WJA نوشته شده، انجمن جهانی جودو، میپیونده و برای اونها بازی میکنه و اتفاقا حریف آخرش اون چیزی که گزارشگر هم اعلام میکنه مربوط میشه به تیم ایران. فارغ از این که چقدر با موضع فیلم که همین آخر گفتم موافقیم یا مخالفیم، باید تصدیق بکنیم که فیلم یک حرکت رو به جلوه در میان فیلم هایی که حرفی که میخوان بزنن از سینما براشون مهمتره. به هر حال زر امیر ابراهیمی هم میتونه خیلی از ایران عصبانی باشه با توجه به تجربه‌ای که داشته، از اتفاقی که براش افتاده و اجحافی که به نظرم همه مردم ایران در حقش کردن. میتونستن جلوی این قضیه رو بگیرن ولی نگرفتن. تونسته روحیش رو حفظ بکنه و این عصبانیت رو مقدم نکنه بر زبان سینما، زبان فیلم و یک فیلمی بسازه که داره با عبارات همون رسانه حرف میزنه، کاریکاتور خلق نکرده، یک جذابیتی رو از ابتدا تا انتها میتونه حفظ بکنه. اینها همه دلایلی هستن که این فیلم ارزش حداقل یک بار دیدن رو داره. شما هم نظرتون رو درباره این فیلم با من تو قسمت کامنت ها در میون بگذارین و اگر این ویدیو رو مفید دیدین لایک و سابسکرایب شما و کامنت های شما بهش این شانس رو میده که توسط یوتیوب به افراد بیشتری نمایش داده بشه. تا ویدیوهای بعدی، فعلا.